لا يحب الله الجهر بالسوء من القول إلا من ظلم وكان الله سمیعا علیما. خداوند بانگ برداشتن به سخنان ناروا را دوست ندارد مگر از جانب آن کس که مورد ستم واقع شده باشد و خداوند شنوای داناست. إن تبدوا خيرا أو تخفوه أو تعفو عن سوء فإن الله كان عفوا قديرا. گر کار نیک آشکار کنید یا آن را پنهان دارید یا از بدی و ستمی که به شما رسیده گذشت نمایید، پس بدانید که خداوند آمرزنده تواناست. إن الذين يكفرون بالله ورسله ويريدون أن يفرقوا بين الله ورسله ويقولون نؤمن ببعض ونكفر ببعض ويريدون أن يتخذوا بين ذلك سبيلا. همانا کسانی که به خدا و پیامبرانش کفر می‌ورزند و می‌خواهند میان خدا و پیامبرانش جدایی بیندازند و میگویند به بعضی ایمان میآوریم و بعضی را انکار میکنیم و میخواهند بین این و آن راهی برای خود برگزینند. أولئك هم الكافرون حقا وأعتدنا للكافرين عذابا مهینا. آنها در حقیقت کافرند و برای کافران عذاب خار کننده ای آماده کرده ایم. والذين آمنوا بالله ورسله ولم يفرقوا بين أحد منهم أولئك سوف يؤتيهم أجورهم وكان الله غفورا رحيما. و کسانی که به خدا و پیامبرانش ایمان آورده و میان هیچ یک از آنان جدایی نیفکندند، اینان خداوند به زودی پاداششان را خواهد داد و خداوند آمرزنده مهربان است. يسألك أهل الكتاب أن تنزل عليهم كتابا من السماء فقد سألوا موسى أكبر من ذلك فقالوا أرنا الله جهرة فأخذتهم الصاعقة بظلمهم ثم اتخذوا العجل من بعد ما جاءتهم البينات فعفونا عن ذلك وآتينا موسى سلطانا مبینا. اهل کتاب از تو میخواهند که کتابی از آسمان بر آنها نازل کنی. همانا آنها از موسی بزرگتر از این را خواستند و گفتند خدا را آشکارا به ما نشان بده. پس به خاطر این ظلم و ستمکاریشان صاعقه آنها را فرو گرفت. سپس بعد از آن که معجزه و دلایل روشن برایشان آمد گوساله را به خدایی گرفتند و ما از آن گناه درگذشتیم و به موسی حجت و برهان آشکاری دادیم. رفعنا فوقهم الطور بميثاقهم وقلنا لهم ادخلوا الباب سجدا وقلنا لهم لا تعدوا في السبت وأخذنا منهم ميثاقا غليظا. و به خاطر گرفتن پیمان از ایشان تور را بر فراز آنها برافراشتیم و به آنها گفتیم سجده کنان به دروازه بیت المقدس داخل شوید و نیز به آنان گفتیم در روز شنبه تجاوز نکنید و از صید ماهی دست بکشید و از آنان پیمان محکمی گرفتیم.
فبما نقضهم ميثاقهم وكفرهم بآيات الله وقتلهم الأنبياء بغير حق وقولهم قلوبنا غلف بل طبع الله عليها بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا. به خاطر پیمان شکنیشان و انکار آیات خدا و به ناحق کشتن پیامبران به این گفتهشان که دلهای ما در پرده است، بلکه خداوند به سبب کفرشان بر دلهای آنها مهر زده است، پس جز عده کمی ایمان نمی آورند. بكفرهم وقولهم على مريم بهتانا عظیما. و نیز به خاطر کفرشان و تهمت بزرگی که بر مریم زدند. قولهم إنا قتلنا المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم وإن الذين اختلفوا فيه لفي شك منه ما لهم به من علم إلا اتباع الظن وما قتلوه یقینا. نیز به خاطر این گفتهشان که ما مسیح عیسی پسر مریم پیامبر خدا را کشتیم، در حالی که نه او را کشتند و نه به دار آویختند، لکن امر بر آنها مشتبه شد و هر آینه آنان که درباره قتل او اختلاف کردند قطعاً از آن در شک هستند و علم به آن ندارند و تنها از گمان پیروی می کنند و به یقین او را نکشتند. رفعه الله الیه و کان الله عزیزا حکیما. بلکه خداوند او را به سوی خود بالا برد و خداوند پیروزمند حکیم است. وَإِن مِّنْ أَهْلِ الْكِتَابِ إِلَّا لَيُؤْمِنَنَّ بِهِ قَبْلَ مَوْتِهِ وَيَوْمَ الْقِيَامَةِ يَكُونُ عَلَيْهِمْ شَهِيدًا. و کسی از اهل کتاب نیست مگر اینکه قبل از مرگش به او ایمان می آورد و عیسی روز قیامت بر آنها گواه خواهد بود. فبظلم من الذين هادوا حرمنا عليهم طيبات أحلت لهم وبصدهم عن سبيل الله كثيرا. کیفر ستمی که قوم یهود مرتکب شدند و نیز به خاطر جلوگیری بسیار آنها از راه خدا چیزهای پاکیزه ای را که برایشان حلال بود بر آنها حرام کردیم. و اخذهم الربا وقد نهوا عنه واكلهم اموال الناس بالباطل واعتدنا للكافرين منهم عذابا الیما. و نیز به سبب ربا گرفتنشان در حالی که از آن نهی شده بودند و نیز به سبب آنکه اموال مردم را به ناحق می‌خورند و ما برای کافرانشان عذاب دردناکی آماده کردیم. لكن الراسخون في العلم منهم والمؤمنون يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك والمقيمين الصلاة والمؤتون الزكاة والمؤمنون بالله واليوم الآخر أولئك سنؤتيهم أجرا عظيما. ولی راسخان در علم از آنان و مؤمنان به آنچه بر تو نازل شده و آنچه پیش از تو نازل گردیده ایمان می‌آورند و همچنین بر پادارندگان نماز و زکات دهندگان و مؤمنان به خدا و روز قیامت به زودی
به همه آنها پاداش بزرگی خواهیم داد. إنا أوحينا إليك كما أوحينا إلى نوح والنبيين من بعده وأوحينا إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وعيسى وأيوب ويونس وهارون وسليمان وآتينا داود زبورا. مانا ما به تو وحی فرستادیم همان گونه که به نوح و پیامبران بعد از او وحی فرستادیم، نیز به ابراهیم و اسماعیل و اسحاق و یعقوب و اسباط و عیسی و ایوب و یونس و هارون و سلیمان وحی فرستادیم و به داوود زبور دادیم. رسلا قد قصصناهم عليك من قبل ورسلا لم نقصصهم عليك وكلم الله موسى تكلیما. و پیامبرانی که سرگذشت آنها را پیش از این برای تو بیان کرده ایم و پیامبرانی که سرگذشت آنها را بیان نکردیم و خداوند با موسی سخن گفت. رسلا مبشرين ومنذرين لئلا يكون للناس على الله حجة بعد الرسل وكان الله عزيزا حكيما. پیامبرانی که بشارت دهنده و بیم دهنده بودند تا بعد از آمدن این پیامبران برای مردم بر خدا حجتی نباشد و خداوند پیروزمند حکیم است. لكن الله يشهد بما أنزل إليك أنزله بعلمه والملائكة يشهدون وكفى بالله شهيدا. لیکن خداوند به آنچه بر تو نازل کرده است گواهی می‌دهد که آن را به علم خود نازل کرده است و فرشتگان نیز گواهی می‌دهند و اگرچه گواهی خدا کافی است. إن الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله قد ضلوا ضلالا بعيدا. هر آینه آنان که کافر شدند و مردم را از راه خدا باز داشتند محققاً در گمراهی دوری گرفتار شده اند. إن الذين كفروا وظلموا لم يكن الله ليغفر لهم ولا ليهديهم طريقا. آنان که کافر شدند و ستم کردند خداوند هرگز آنها را نخواهد بخشید و آنها را به راهی هدایت نخواهد کرد إلا طريق جهنم خالدين فيها أبدا وكان ذلك على الله يسيرا. مگر راه جهنم که جاودانه در آن خواهند ماند و این کار بر خداوند آسان است. يا أيها الناس قد جاءكم الرسول بالحق من ربكم فآمنوا خيرا لكم وإن تكفروا فإن لله ما في السماوات والأرض وكان الله عليما حكيما. ای مردم بیگمان پیامبر با آیین حق از جانب پروردگارتان برای شما آمد، پس به او ایمان بیاورید که برای شما بهتر است و اگر کافر شوید پس یقینا بدانید که آنچه در آسمان ها و زمین است از آن خداست و خداوند دانای حکیم است.
يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم ولا تقولوا على الله إلا الحق إنما المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وكلمته ألقاها إلى مريم وروح منه فآمنوا بالله ورسله ولا تقولوا ثلاثة انتهوا خيرا لكم إنما الله إله واحد سبحانه أن يكون له ولد له ما في السماوات وما في الأرض وكفى بالله وكیلا. اهل کتاب در دین خود غلو نکنید و در باری خدا جز حق نگویید. همانا مسیح عیسی پسر مریم فرستاده خدا و کلمه اوست که او را به مریم القا نمود و روحی از جانب اوست. پس به خدا و پیامبرانش ایمان بیاورید و نگویید خداوند سگانه است. از این سخن بازآیید که برای شما بهتر است. خدا تنها معبود یگانه است و از این که فرزندی داشته باشد پاک و منزه است. آنچه در آسمان ها و آنچه در زمین است از آن اوست و خداوند برای کارسازی کافی است. لن يستنكف المسيح أن يكون عبدا لله ولا الملائكة المقربون ومن يستنكف عن عبادته ويستكبر فسيحشرهم إليه جميعا. مسیح هرگز ابا ندارد که بنده خدا باشد و نه فرشتگان مقرب ابا دارند و هر کس از بندگی او سرباز زند و تکبر کند به زودی همه آنها را در قیامت نزد خود محشور خواهد کرد. اما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فيوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله وأما الذين استنكفوا واستكبروا فيعذبهم عذابا أليما ولا يجدون لهم من دون الله وليا ولا نصيرا. اما آنان که ایمان آوردند و کارهای شایسته انجام دادند پاداشهایشان را به طور کامل خواهد داد و از فضل خیش بر آنها خواهد افزود. و اما آنان که ابا کردند و تکبر ورزیدند آنان را به عذابی دردناک عذاب می کند و برای خود غیر از خدا دوست و یاوری نخواهند یافت. يا أيها الناس قد جاءكم برهان من ربكم وأنزلنا إليكم نورا مبينا. ای مردم همانا دلیل و حجتی از جانب پروردگارتان برای شما آمد و نوری آشکار به سوی شما نازل کردیم. فأما الذين آمنوا بالله واعتصموا به فسيدخلهم في رحمة منه وفضل ويهديهم إليه صراطا مستقيما. اما آنان که به خدا ایمان آوردند و به او تمسک جستند به زودی همه را در رحمت و فضل خود وارد خواهد کرد و آنان را در راه راستی به سوی خود هدایتشان می کند. يستفتونك قل الله يفتيكم في الكلالة
إن امرؤ هلك ليس له ولد وله أخت فلها نصف ما ترك وهو يرثها إن لم يكن لها ولد فإن كانت اثنتين فلهما الثلثان مما ترك وإن كانوا إخوة رجالا ونساء فللذكر مثل حظ الأنثيين يبين الله لكم أن تضلوا والله بكل شيء علیم. فتوا می‌خواهند بگو خداوند درباره کلاله برای شما فتوا می‌دهد اگر مردی بمیرد که فرزند نداشته باشد و برای او خواهری باشد نصف اموالی را که به جا گذاشته برای اوست و او تمام مال خواهر را به ارث میبرد. اگر خواهر بمیرد در صورتی که فرزند نداشته باشد و چنانچه دو خواهرش باقی باشند 2/3 ترکه را میبرند و اگر چندین مردان و زنانی برادر و خواهر باشند برای هر مرد 2 برابر سهم زن خواهد بود. خداوند احکام خیش را برای شما بیان می کند تا گمراه نشوید و خداوند به همه چیز داناست. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. به نام خداوند بخشنده مهربان. یا ایها الذین آمنوا اوفوا بالعقود احلت لكم بهیمة الانعام الا ما يتلى عليكم غير محل الصيد وانتم حرم ان الله يحكم ما يريد. ای کسانی که ایمان آورده اید به پیمانها وفا کنید. گوشت 4 پایان برای شما حلال شده است مگر آنچه بر شما خوانده می شود و در حال احرام شکار را حلال نشمارید. همانا خداوند هرچه بخواهد حکم می کند. یا ایها الذین آمنوا لا تحلوا شعائر الله ولا الشهر الحرام ولا الهدي ولا القلائد ولا آمين البيت الحرام يبتغون فضلا من ربهم ورضوانا وإذا حللتم فاصطادوا ولا يجرمنكم شنآن قوم أن صدوكم عن المسجد الحرام أن تعتدوا وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان واتقوا الله إن الله شدید العقاب. ای کسانی که ایمان آورده اید حرمت شعائر الهی را نگه دارید و بی حرمتی به آنها را حلال ندانید و نه ماه حرام را و نه قربانی های بی نشان و نشاندار را و نه قاصدان خانه خدا را که فضل و خوشنودی پروردگارشان را می طلبند. و چون از احرام بیرون آمدید پس شکار کنید و دشمنی گروهی که شما را از مسجد الحرام باز داشتند نباید
شما را به تعدی و تجاوز وادار کند و در راه نیکوکاری و پرهیزگاری با همدیگر همکاری کنید و هرگز در راه گناه و تجاوز همکاری نکنید و از خدا بترسید. بیگمان خداوند سخت کیفر است. حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به والمنخنقة والموقوذة والمتردية والنطيحة وما أكل السبع إلا ما ذكيتم وما ذبح على النصب وأن تستقسموا بالأزلام ذلكم فسق. اليوم يئس الذين كفروا من دينكم فلا تخشوهم واخشون. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. فمن اضطر في مخمصة غير متجانف لإثم فإن الله غفور رحيم. گوشت مردار و خون و گوشت خوک و آنچه هنگام ذبح نام غیر خدا بر آن برده شود و حیوانات خفه شده و با ضرب مرده و از بلندی افتاده و به ضرب شاخ حیوان دیگری مرده و آنچه درندگان خورده باشند مگر آنکه ذبح شرعی کرده باشید و آنچه برای بتها ذبح شده و آنکه با تیرهای فال بخت و قسمت طلب کنید همه بر شما حرام شده و روی آوردن به تمام اینها فسق و نافرمانی است. امروز کافران از آیین شما مأیوس شدند، بنابراین از آنها نترسید و از من بترسید. امروز دین شما را کامل کردم و نعمت خود را بر شما تمام نمودم و اسلام را به عنوان دین برای شما برگزیدم. اما هر کس که از گرسنگی درمانده شود و مایل به گناه نباشد مانعی ندارد که از گوشت‌های ممنوع بخورد. پس بداند که خداوند آمرزنده مهربان است. يسألونك ماذا أحل لهم قل أحل لكم الطيبات وما علمتم من الجوارح مكلبين تعلمونهن مما علمكم الله فكلوا مما أمسكن عليكم واذكروا اسم الله عليه واتقوا الله إن الله سریع الحساب. از تو میپرسند چه چیز برای آنها حلال شده است؟ بگو پاکیزه ها برای شما حلال گردیده و نیز آنچه از صید حیوانات شکاری و سگهای آموخته و تربیت شده که از آنچه خدا به شما آموخته است به آنها آموخته اید بر شما حلال است. پس آنچه برای شما صید می کنند و نگاه می دارند بخورید و نام خدا را به هنگام فرستادن حیوان برای شکار بر آن ببرید و از خدا بترسید. بیگمان خداوند زود شمار است. اليوم أحل لكم الطيبات وطعام الذين أوتوا الكتاب حل لكم وطعامكم حل لهم والمحصنات من المؤمنات والمحصنات من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم
والمحصنات من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم إذا آتيتموهن أجورهن محصنين غير مسافحين ولا متخذي أخدان ومن يكفر بالإيمان فقد حبط عمله وهو في الآخرة من الخاسرين. امروز پاکیزه ها برای شما حلال شده و همچنین طعام اهل کتاب برای شما حلال است و طعام شما برای آنها حلال است و نیز زنان پاک دامن از مسلمانان و زنان پاک دامن از کسانی که پیش از شما به آنها کتاب آسمانی داده شده، هرگاه که مهر آنها را بپردازید در حالی که پاک دامن باشید، نه زناکار و نه دوست پنهانی گیرنده برای شما حلال است و کسی که به ارکان ایمان کفر ورزد همانا عملش تباه شده است و او در آخرت از زیانکاران خواهد بود. أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين وإن كنتم جنبا فاطهروا وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد منكم من الغائط أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم منه ما يريد الله ليجعل عليكم من حرج ولكن يريد ليطهركم وليتم نعمته عليكم لعلكم تشكرون. ای کسانی که ایمان آورده اید، چون به نماز برخاستید پس صورت خود و دستهایتان را تا آرنج بشویید و سرتان را مسح کنید و پاهایتان را تا 2 قوزک بشویید و اگر جنب بودید پس خود را پاک سازید و غسل کنید و اگر بیمار یا مسافر هستید یا یکی از شما از محل قضای حاجت آمده یا با زنان تماس گرفته و آمیزش کرده باشید، آنگاه آب نیابید پس با خاک پاکی تیمم کنید و از آن بر صورتتان و دستهایتان بکشید. خداوند نمیخواهد بر شما دشواری قرار دهد، بلکه میخواهد شما را پاک سازد و نعمتش را بر شما تمام کند، باشد که شکر گزارید. واذكروا نعمة الله عليكم وميثاقه الذي واثقكم به إذ قلتم سمعنا وأطعنا واتقوا الله إن الله عليم بذات الصدور. یاد آورید نعمت خدا را بر خویش
و به یاد آورید پیمانی را که با تأکید از شما گرفت، آن هنگام که گفتید شنیدیم و اطاعت کردیم. و از خداوند بترسید، بیگمان خداوند از آنچه درون سینه هاست آگاه است. يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين لله شهداء بالقسط ولا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا اعدلوا هو أقرب للتقوى واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ای کسانی که ایمان آورده اید، همواره برای خدا قیام کنید و به عدالت گواهی دهید. دشمنی با گروهی شما را بر آن ندارد که عدالت نکنید. عدالت کنید که به پرهیزگاری نزدیکتر است و از خدا بترسید، همانا خداوند به آنچه می کنید آگاه است. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم مغفرة وأجر عظيم. خداوند به آنان که ایمان آوردند و کارهای شایسته انجام دادند وعده آمرزش و پاداش بزرگی داده است. والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب الجحیم. کسانی که کافر شدند و آیات ما را تکذیب کردند آنان اهل دوزخند. يا أيها الذين آمنوا اذكروا نعمة الله عليكم إذ هم قوم أن يبسطوا إليكم أيديهم فكف أيديهم عنكم واتقوا الله وعلى الله فليتوكل المؤمنون. ای کسانی که ایمان آورده اید، نعمت خدا را بر خود به یاد آورید آنگاه که گروهی از دشمنان قصد کردند که به سوی شما دست دراز کنند. پس خداوند دست آنها را از شما باز داشت و از خدا بترسید و مؤمنان باید تنها بر خدا توکل کنند. ولقد أخذ الله ميثاق بني إسرائيل وبعثنا منهم 12 نقيبا وقال الله إني معكم لئن أقمتم الصلاة وآتيتم الزكاة وآمنتم برسلي وعزرتموهم وأقرضتم الله قرضا حسنا لأكفرن عنكم سيئاتكم ولأدخلنكم جنات تجري من تحتها الأنهار فمن كفر بعد ذلك منكم فقد ضل سواء السبيل. همانا خداوند از بنی اسرائیل پیمان گرفت و از آنها 12 نقیب برانگیختیم و خداوند به آنان فرمود من با شما هستم اگر نماز را برپا داشتید و زکات را پرداختید و به پیامبران من ایمان آوردید و آنها را یاری نمودید و به خداوند قرض الحسن دادید، یقینا
گناهانتان را از شما می زدایم و شما را به باغ‌هایی از بهشت وارد می کنم که نهرها از زیر درختان آن جاری است. پس هر کس از شما بعد از این کافر شود مسلماً از راه راست منحرف گردیده است. فبما نقضهم ميثاقهم لعناهم وجعلنا قلوبهم قاسية يحرفون الكلم عن مواضعه ونسوا حظا مما ذكروا به ولا تزال تطلع على خائنة منهم إلا قليلا منهم فاعف عنهم واصفح إن الله يحب المحسنين. پس به خاطر پیمان شکنیشان آنها را از رحمت خیش دور ساختیم و دلهایشان را سخت گردانیدیم. سخنان خدا را از موردش تحریف می کنند و بخشی از آنچه را که به آن پند داده شده بودند فراموش کردند و پیوسته تو به خیانت تازه‌ای از آنها آگاه می شوی مگر عده کمی از آنان. پس از آنها درگذر و روی بگردان، بیگمان خداوند نیکوکاران را دوست می دارد. ومن الذين قالوا إنا نصارى أخذنا ميثاقهم فنسوا حظا مما ذكروا به فأغرينا بينهم العداوة والبغضاء إلى يوم القيامة وسوف ينبئهم الله بما كانوا يصنعون. کسانی که گفتند ما نصرانی هستیم پیمان گرفتیم، پس بخشی از آنچه را که به آنان پند داده شده بود فراموش کردند. لذا ما نیز بین آنان تا روز قیامت عداوت و دشمنی افکندیم و خداوند به زودی آنها را از آنچه انجام میدادند آگاه خواهد ساخت. يا أهل الكتاب قد جاءكم رسولنا يبين لكم كثيرا مما كنتم تخفون من الكتاب ويعفو عن كثير قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين. ای اهل کتاب، به تحقیق پیامبر ما به سوی شما آمد تا بسیاری از حقایق از کتاب آسمانی را که کتمان کرده اید برای شما روشن سازد و از بسیاری درگذرد. به راستی از جانب خدا نور و کتاب آشکاری به سوی شما آمد. يهدي به الله من اتبع رضوانه سبل السلام يهدي به الله من اتبع رضوانه سبل السلام ويخرجهم من الظلمات إلى النور بإذنه ويهديهم إلى صراط مستقیم. خداوند به وسیله آن کسانی را که از خوشنودی او پیروی کنند به راههای سلامت هدایت می کند و به فرمان خود آنها را از تاریکی ها به سوی روشنایی می برد و آنها را به راه راست هدایت می کند. لقد كفر الذين قالوا إن الله هو المسيح ابن مريم قل فمن يملك من الله شيئا إن أراد أن يهلك المسيح ابن مريم
أمه ومن في الأرض جميعا ولله ملك السماوات والأرض وما بينهما يخلق ما يشاء والله على كل شيء قدیر. کسانی که گفتند خدا همان مسیح پسر مریم است یقینا کافر شدند. بگو اگر خداوند بخواهد مسیح پسر مریم و مادرش و همه کسانی را که روی زمین هستند هلاک کند، چه کسی قدرت بر جلوگیری دارد؟ فرمان روایی آسمان ها و زمین و آنچه میان آن دو است از آن خداست. هرچه بخواهد میآفریند و خداوند بر هر چیز تواناست. وقالت اليهود والنصارى نحن أبناء الله وأحباؤه قل فلم يعذبكم بذنوبكم بل أنتم بشر ممن خلق يغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء ولله ملك السماوات والأرض وما بينهما وإليه المصير. یهود و نصارا گفتند ما فرزندان خدا و دوستان او هستیم. بگو پس چرا شما را به کیفر گناهانتان عذاب می کند؟ بلکه شما هم بشری هستید از آنچه آفریده است. هر کس را بخواهد می آمرزد و هر کس را بخواهد عذاب می کند و فرمان روایی آسمان ها و زمین و آنچه میان آن دو است از آن خداست و بازگشت همه به سوی اوست. يا أهل الكتاب قد جاءكم رسولنا يبين لكم على فترة من الرسل أن تقولوا ما جاءنا من بشير ولا نذير فقد جاءكم بشير ونذير والله على كل شيء قدير. ای اهل کتاب، پیامبر ما پس از فترتی از پیامبران به سوی شما آمد که حقایق را برایتان بیان کند تا مبادا روز قیامت بگویید نه بشارت دهنده ای به سوی ما آمد و نه بیم دهنده ای. پس به تحقیق اینک پیامبر بشارت دهنده و بیم دهنده به سوی شما آمده است و خداوند بر همه چیز تواناست. وَإِذْ قَالَ مُوسَى لِقَوْمِهِ يَا قَوْمِ اذْكُرُوا نِعْمَةَ اللَّهِ عَلَيْكُمْ إِذْ جَعَلَ فِيكُمْ أَنْبِيَاءَ وَجَعَلَكُمْ مُلُوكًا وآتاكم ما لم يؤت أحدا من العالمين. به یاد آورید هنگامی را که موسی به قوم خود گفت ای قوم من، نعمت خدا را بر خود به یاد آورید آنگاه که در میان شما پیامبرانی قرار داد و شما را فرمان روا قرار داد و چیزهایی به شما بخشید که به هیچ یک از جهانیان نداده بود. یا قوم ادخلوا الأرض المقدسة التي كتب الله لكم ولا ترتدوا على أدباركم فتنقلبوا خاسرين. ای قوم، به سرزمین مقدس که خدا برایتان مقرر نموده است وارد شوید و به پشت سر خود باز نگردید که زیانکار خواهید شد.
قالوا يا موسى إن فيها قوما جبارين وإنا لن ندخلها حتى يخرجوا منها فإن يخرجوا منها فإنا داخلون. گفتند ای موسی بیگمان در آنجا قومی زورمند و ستمگرند و ما هرگز وارد آن نمی شویم تا آنها از آن بیرون شوند. پس اگر آنها از آن بیرون شوند قطعا ما وارد خواهیم شد. قال رجلان من الذين يخافون أنعم الله عليهم ادخلوا عليهم الباب فإذا دخلتموه فإنكم غالبون وعلى الله فتوكلوا إن كنتم مؤمنين. دو تن از مردانی که از خدا می ترسیدند و خداوند به آنها نعمت ارزانی داشته بود گفتند شما از دروازه برانان پس هنگامی که وارد شدید قطعا شما پیروز خواهید شد و بر خدا توکل کنید اگر ایمان دارید. قالوا يا موسى إنا لن ندخلها أبدا ما داموا فيها فاذهب أنت وربك فقاتلا إنا هاهنا قاعدون. بنی اسرائیل گفتند ای موسی تا زمانی که آنها در آنجا هستند ما هرگز وارد نخواهیم شد. تو و پروردگارت بروید و بجنگید ما همینجا نشسته ایم. قال رب إني لا أملك إلا نفسي وأخي فافرق بيننا وبين القوم الفاسقين. موسی گفت پروردگارا من تنها اختیار خودم و برادرم را دارم پس میان ما و این گروه نافرمان جدایی بیفکن. قال فإنها محرمة عليهم 40 سنة يتيهون في الأرض فلا تأس على القوم الفاسقين. خداوند فرمود آن سرزمین مقدس تا 40 سال بر آنها حرام شده است پیوسته در زمین سرگردان خواهند بود پس بر این گروه نافرمان غمگین مباش. واتل عليهم نبأ ابني آدم بالحق إذ قربا قربانا فتقبل من أحدهما ولم يتقبل من الآخر قال لأقتلنك قال إنما يتقبل الله من المتقين. و ای پیامبر ما داستان 2 فرزندان آدم هابیل و قابیل به حق بر آنها بخوان هنگامی که هر کدام برای تقرب الهی قربانی تقدیم کردند پس از یکی پذیرفته شد و از دیگری پذیرفته نشد. او گفت قطعا تو را خواهم کشت. برادرش گفت خداوند فقط از پرهیزگاران میپذیرد من تقصیری ندارم. لئن بسطت إلي يدك لتقتلني ما أنا بباسط يدي إليك لأقتلك إني أخاف الله رب العالمين. اگر تو دستت برای کشتن من دراز کنی من هرگز دست خود را به سوی تو دراز نخواهم کرد تا تو را بکشم زیرا من از الله پروردگار جهانیان می ترسم. إني أريد
تريد أن تبوء بإثمي وإثمك فتكون من أصحاب النار وذلك جزاء الظالمین. من میخواهم که تو با گناه من و گناه خودت بازگردی و از اهل دوزخ باشی و این است سزای ستمکاران. فطوعت له نفسه قتل أخيه فقتله فأصبح من الخاسرین. پس نفس سرکش او کشتن برادرش را برایش آراسته جلوه داد و او را کشت و از زیانکاران شد. فبعث الله غرابا يبحث في الأرض ليريه كيف يواري سوءة أخيه قال يا ويلتى أعجزت أن أكون مثل هذا الغراب فأواري سوءة أخي فأصبح من النادمين. آنگاه خداوند کلاغی را فرستاد که در زمین جستجو می کرد تا به او نشان دهد چگونه جسد برادرش را بپوشاند. او گفت وای بر من، آیا من آنقدر درمانده ام که همچون این کلاغ باشم و جسد برادرم را بپوشانم؟ و سرانجام پشیمان شد. من أجل ذلك كتبنا على بني إسرائيل أنه من قتل نفسا بغير نفس أو فساد في الأرض فكأنما قتل الناس جميعا ومن أحياها فكأنما أحيا الناس جميعا ولقد جاءتهم رسلنا بالبينات ثم إن كثيرا منهم بعد ذلك في الأرض لمسرفون. به همین سبب بر بنی اسرائیل مقرر داشتیم که هر کس انسانی را بدون اینکه مرتکب قتل نفس یا فسادی در زمین شده باشد بکشد، چنان است که گویی همه مردم را کشته باشد، و هر کس انسانی را از مرگ نجات دهد، چنان است که گویی همه مردم را زنده کرده است. و بیگمان پیامبران ما با دلایل روشن برای آنها آمدند، باز هم بسیاری از آنها پس از آن در روی زمین تجاوز و اسراف کردند. إنما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله ويسعون في الأرض فسادا أن يقتلوا أو يصلبوا أو تقطع أيديهم وأرجلهم من خلاف أو ينفوا من الأرض ذلك لهم خزي في الدنيا ولهم في الآخرة عذاب عظيم. سزای کسانی که با خدا و پیامبرش می جنگند و در زمین به فساد می کوشند فقط این است که کشته شوند یا به دار آویخته شوند یا دست راست و پای چپ آنها به عکس یکدیگر بریده شود و یا از سرزمین خود تبعید گردند. این رسوایی آنها در دنیاست و در آخرت عذاب بزرگی خواهند داشت. إلا الذين تابوا من قبل أن تقدروا عليهم فاعلموا أن الله غفور رحيم. مگر کسانی که پیش از آن که بر آنان دست یابید توبه کنند، پس بدانید که همانا خداوند آمرزنده مهربان است.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وابتغوا إليه الوسيلة وجاهدوا في سبيله لعلكم تفلحون. ای کسانی که ایمان آورده اید، از خدا بترسید و به سوی او تقرب جویید و در راه او جهاد کنید، باشد که رستگار شوید. إن الذين كفروا لو أن لهم ما في الأرض جميعا ومثله معه ليفتدوا به من عذاب يوم القيامة ما تقبل منهم ولهم عذاب أليم. یقینا کسانی که کافر شدند اگر تمام آنچه در روی زمین است و همانند آن متعلق به آنها باشد و همه آن را برای نجات از عذاب روز قیامت فدیه بدهند، از آنان پذیرفته نخواهد شد و عذاب دردناکی خواهند داشت. يريدون أن يخرجوا من النار وما هم بخارجين منها ولهم عذاب مقیم. میخواهند از آتش جهنم بیرون شوند ولی نمیتوانند از آن بیرون شوند و برای آنها عذابی پایدار است. والسارق والسارقة فاقطعوا أيديهما جزاء بما كسبا نكالا من الله والله عزيز حكيم. دست مرد دزد و زن دزد را به سزای عملی که مرتکب شده اند به عنوان یک عقوبتی از جانب خدا قطع کنید و خداوند نیرومند حکیم است. فمن تاب من بعد ظلمه وأصلح فإن الله يتوب عليه إن الله غفور رحیم. پس هر کس که بعد از گناه و ستمش توبه کند و اعمال خود را اصلاح و جبران نماید، همانا خداوند توبه او را میپذیرد. بیگمان خداوند آمرزنده مهربان است. ألم تعلم أن الله له ملك السماوات والأرض يعذب من يشاء ويغفر لمن يشاء والله على كل شيء قدیر. آیا نمیدانی که فرمان روایی آسمان ها و زمین از آن خداست؟ هر کس را بخواهد عذاب می کند و هر کس را بخواهد می بخشد و خداوند بر هر چیزی قادر است. يا أيها الرسول لا يحزنك الذين يسارعون في الكفر من الذين قالوا آمنا بأفواههم ولم تؤمن قلوبهم ومن الذين هادوا سماعون للكذب سماعون لقوم آخرين لم يأتوك يحرفون الكلم من بعد مواضعه يقولون إن أوتيتم هذا فخذوه وإن لم تؤتوه فاحذروا ومن يرد الله فتنته فلن تملك له من الله شيئا أولئك الذين لم يرد الله أن يطهر قلوبهم لهم في الدنيا خزي ولهم في الآخرة عذاب عظيم. ای پیامبر، کسانی که در راه کفر شتاب می کنند تو را اندوهگین نسازند.
از کسانی که به زبانشان میگویند ایمان آوردیم و قلب آنها ایمان نیاورده است، و از کسانی که یهودی هستند گوش سپردگان به دروغند، و برای گروهی که نزد تو نیامده اند برای جاسوسی گوش فرا میدهند، آنها سخنان خدا را از جایگاهشان تحریف می کنند و به یکدیگر میگویند اگر این حکم تحریف شده به شما داده شد پس بپذیرید، و اگر آن را به شما داده نشد از او دوری کنید، و هر کس که خداوند گمراهیش را خواسته باشد هرگز در برابر خداوند برای او اختیار نداری. آنها کسانی هستند که خدا نخواست دلهایشان را پاک کند، برای آنان در دنیا رسوایی و در آخرت برایشان عذاب بزرگی است. سماعون للكذب اکالون للسحت فإن جاءوك فاحكم بينهم أو أعرض عنهم وإن تعرض عنهم فلن يضروك شيئا وإن حكمت فاحكم بينهم بالقسط إن الله يحب المقسطين. آن گوش سپردگان دروغند و مال حرام فراوان میخورند، پس اگر نزد تو آمدند در میان آنان داوری کن یا از آنان روی بگردان، و اگر از آنان روی گردانی به تو هیچ زیانی نمیرسانند، و اگر داوری کردی با عدالت در میان آنها داوری کن، یقینا خداوند عادلان را دوست دارد. وكيف يحكمونك وعندهم التوراة فيها حكم الله ثم يتولون من بعد ذلك وما أولئك بالمؤمنين. گونه تو را به داوری می طلبند در حالی که تورات نزد ایشان است و حکم خدا در آن است، سپس بعد از آن روی میگردانند و اینان مؤمن نیستند. إنا أنزلنا التوراة فيها هدى ونور يحكم بها النبيون الذين أسلموا للذين هادوا والربانيون والأحبار بما استحفظوا من كتاب الله وكانوا عليه شهداء فلا تخشوا الناس واخشوني ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الكافرون. ما تورات را نازل کردیم که در آن هدایت و نور است. پیامبرانی که در برابر فرمان خدا تسلیم بودند بر اساس آن برای یهود حکم می کردند، و همچنین خدا پرستان و دانشمندان که حفاظت و پاسداری کتاب خدا به آنها سپرده شده و بر آن گواه بودند به آن حکم می کردند. پس از مردم نترسید و از من بترسید و آیات مرا به بهای ناچیز نفروشید، و هر کس به احکامی که خدا نازل کرده است حکم نکند کافر است. وكتبنا عليهم فيها أن النفس بالنفس والعين بالعين والأنف بالأنف والأذن بالأذن والسن بالسن والجروح قصاص فمن تصدق به فهو كفارة له ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الظالمون.
و در آن بر آنها مقرر داشتیم که جان در برابر جان و چشم در برابر چشم و بینی در برابر بینی و گوش در برابر گوش و دندان در برابر دندان می باشد و زخمها را قصاص است. پس هر کس که از آن درگذرد و ببخشد آن کفاری گناهان اوست، و هر کس به احکامی که خدا نازل کرده است حکم نکند ستمگر است. وقفینا على آثارهم بعيسى ابن مريم مصدقا لما بين يديه من التوراة وآتيناه الإنجيل فيه هدى ونور ومصدقا لما بين يديه من التوراة وهدى وموعظة للمتقين. و در پی آنها عیسی پسر مریم را فرستادیم که تصدیق کننده توراتی بود که پیش از او فرستاده شده بود، و انجیل را که در آن هدایت و نور بود به او دادیم که تصدیق کننده تورات پیش از او بود و هدایت و موعظه‌ای برای پرهیزگاران بود. وليحكم أهل الإنجيل بما أنزل الله فيه ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الفاسقون. و اهل انجیل باید به آنچه خداوند در آن نازل کرده حکم کنند و هر کس به آنچه خداوند نازل کرده حکم نکند نافرمانند. انزلنا إليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه من الكتاب ومهيمنا عليه فاحكم بينهم بما أنزل الله ولا تتبع أهواءهم عما جاءك من الحق لكل جعلنا منكم شرعة ومنهاجا ولو شاء الله لجعلكم أمة واحدة ولكن ليبلوكم فيما آتاكم فاستبقوا الخيرات إلى الله مرجعكم جميعا فينبئكم بما كنتم فيه تختلفون. و این کتاب را به حق بر تو نازل کردیم در حالی که تصدیق کننده کتاب هایی که پیش از آن است و بر آنها شاهد و نگاهبان است. پس به آنچه خدا نازل کرده است در میان آنها حکم کن و از هوا و هوسهای آنان به جای آنچه از حق که به تو رسیده است پیروی نکن. ما برای هر کدام از شما آیین و طریقه روشنی قرار دادیم و اگر خدا می‌خواست همه شما را یک امت قرار میداد، ولی خدا می‌خواهد شما را در آنچه به شما داده شده است بیازماید. پس در نیکی‌ها بر یکدیگر پیشی گیرید. بازگشت همه شما به سوی خداست. آنگاه از آنچه در آن اختلاف می کردید به شما خبر می دهد. وأن احكم بينهم بما أنزل الله ولا تتبع أهواءهم واحذرهم أن يفتنوك عن بعض ما أنزل الله إليك فإن تولوا فاعلم أنما يريد الله أن يصيبهم ببعض ذنوبهم وإن كثيرا من الناس لفاسقون.
و در میان آنها بر اساس آنچه خداوند نازل کرده حکم کن و از هوسهای آنان پیروی مکن و از آنان برحذر باش، مبادا تو را از بعضی از چیزهایی که خدا بر تو نازل کرده منحرف کنند، و اگر آنها از حکم تو روی گردانند پس بدان که خداوند میخواهد آنان را به خاطر پاره‌ای از گناهانشان مجازات کند و بیگمان بسیاری از مردم نافرمانند. افحکم الجاهلیت یبغون ومن احسن من الله حکما لقوم یوقنون. آیا آنها حکم جاهلیت را میخواهند؟ چه کسی بهتر از خداوند برای گروهی که یقین دارند حکم میکند؟ يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء بعضهم أولياء بعض ومن يتولهم منكم فإنه منهم إن الله لا يهدي القوم الظالمين. ای کسانی که ایمان آوردید، یهود و نصارا را به دوستی برنگزینید، آنان دوستان یکدیگرند و کسانی که از شما با آنها دوستی کنند از آنها هستند، همانا خداوند گروه ستمکار را هدایت نمی کند. ترى الذين في قلوبهم مرض يسارعون فيهم يقولون نخشى أن تصيبنا دائرة فعسى الله أن يأتي بالفتح أو أمر من عنده فيصبحوا على ما أسروا في أنفسهم نادمين. پس کسانی را که در دلهایشان بیماری است میبینی که در دوستی با آنان میشتابند و میگویند میترسیم که آسیبی به ما برسد. پس نزدیک است که خداوند پیروزی یا چیزی دیگر از سوی خود برای مسلمانان پیش آورد. آنگاه این افراد از آنچه در دل خود پنهان داشتند پشیمان گردند. ويقول الذين آمنوا أهؤلاء الذين أقسموا بالله جهد أيمانهم إنهم لمعكم حبطت أعمالهم فأصبحوا خاسرين. و آنهایی که ایمان آورده اند میگویند آیا اینها همان کسانی هستند که با نهایت تأکید به خدا سوگند یاد میکردند که آنان با شما هستند، اعمالشان تباه شد و زیانکار شدند. يا أيها الذين آمنوا من يرتد منكم عن دينه فسوف يأتي الله بقوم يحبهم ويحبونه أذلة على المؤمنين أعزة على الكافرين يجاهدون في سبيل الله ولا يخافون لومة لائم ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله واسع علیم. ای کسانی که ایمان آورده اید، هر کس از شما که از دین خود برگردد به خدا زیانی نمیرساند. خداوند به زودی گروهی را می آورد که آنها را دوست دارد و آنها نیز او را دوست دارند. آنان در برابر مؤمنان فروتن
و در برابر کافران سرسخت و گردن فراز هستند. در راه خدا جهاد می کنند و از سرزنش هیچ سرزنش کننده ای نمی هراسند. این فضل خداست که به هر کس بخواهد می دهد و خداوند گشایشگر داناست. إنما وليكم الله ورسوله والذين آمنوا الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم راكعون. یار و ولی شما تنها خداست و پیامبرش و آنها که ایمان آورده اند، همان کسانی که نماز را برپا می دارند و آنان با خشوع و فروتنی زکات را می دهند. ومن يتول الله ورسوله والذين آمنوا فإن حزب الله هم الغالبون. و هر کس خداوند و پیامبر او و کسانی که ایمان آورده اند را دوست بدارد، او از حزب خداست و یقینا حزب خدا پیروز است. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا الذين اتخذوا دينكم هزوا ولعبا من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم والكفار أولياء واتقوا الله إن كنتم مؤمنين. ای کسانی که ایمان آورده اید، آنان که دین شما را به تمسخر و بازی گرفته اند، از کسانی که پیش از شما کتاب داده شده اند و همچنین کفار را دوست نگیرید و اگر ایمان دارید از خدا بترسید. وَإِذَا نَادَيْتُمْ إِلَى الصَّلَاةِ اتَّخَذُوهَا هُزُوًا وَلَعِبًا ذَلِكَ بِأَنَّهُمْ قَوْمٌ لَا يَعْقِلُونَ. و چون به نماز ندا دهید آن را به مسخره و بازی میگیرند، این به خاطر آن است که آنها مردمی نابخردند. قل يا أهل الكتاب هل تنقمون منا إلا أن آمنا بالله وما أنزل إلينا وما أنزل من قبل وأن أكثركم فاسقون. بگو ای اهل کتاب، آیا از ما خورده و عیب میگیرید؟ مگر ما چه کرده ایم جز این که به خداوند و آنچه بر ما نازل شده و آنچه پیش از این نازل شده است ایمان آورده ایم و حال آنکه بیشتر شما نافرمان هستید. قل هل أنبئكم بشر من ذلك مثوبة عند الله من لعنه الله وغضب عليه وجعل منهم القردة والخنازير وعبد الطاغوت أولئك شر مكانا وأضل عن سواء السبيل. بگو آیا شما را خبر بدهم از کسانی که نزد خدا کیفرشان بدتر از این است؟ کسانی که خداوند آنها را از رحمت خود دور ساخته و بر آنها خشم گرفته و بعضی از آنها را بوزینه ها و خوک ها گردانیده و بت را پرستیدند. اینان بد جایگاه تر و از راه راست گمگشته ترند. وَإِذَا جَاءُوكُمْ قَالُوا آمَنَّا وَقَدْ دَخَلُوا بِالْكُفْرِ وَهُمْ قَدْ خَرَجُوا بِهِ وَاللَّهُ أَعْلَمُ بِمَا كَانُوا يَكْتُمُونَ. نزد شما می آیند می گویند ایمان آورده ایم
حال آنکه با کفر وارد شدند و با کفر خارج گشتند و خداوند به آنچه کتمان می کنند آگاه تر است. وترى كثيرا منهم يسارعون في الإثم والعدوان وأكلهم السحت لبئس ما كانوا يعملون. و بسیاری از آنها را میبینی که در گناه و تجاوز و خوردن مال حرام شتاب میکنند. چه بد است عملی که انجام میدهند. لا ينهاهم الربانيون والأحبار عن قولهم الإثم وأكلهم السحت لبئس ما كانوا يصنعون. چرا خداپرستان و دانشمندان آنها را از سخنان گناه‌آلود و خوردن مال حرام نهی نمی کنند؟ چه بد است کاری که انجام میدادند. وقالت اليهود يد الله مغلولة غلت أيديهم ولعنوا بما قالوا بل يداه مبسوطتان ينفق كيف يشاء وليزيدن كثيرا منهم ما أنزل إليك من ربك طغيانا وكفرا وألقينا بينهم العداوة والبغضاء إلى يوم القيامة كلما أوقدوا نارا للحرب أطفأها الله ويسعون في الأرض فسادا والله لا يحب المفسدين. و یهود گفتند دست خدا بسته است، دستهایشان بسته باد و به خاطر آنچه گفتند لعنت شدند. بلکه دو دست او گشاده است، هر گونه بخواهد میبخشد. و این آیات که از طرف پروردگارت بر تو نازل شده بر سرکشی و کفر بسیاری از آنها می افزاید و ما در میان آنان تا روز قیامت دشمنی و کینه افکندیم و هر زمان آتش جنگی افروختند خداوند آن را خاموش کرد و آنان برای فساد در زمین می کوشند و خداوند مفسدان را دوست ندارد. ولو أن أهل الكتاب آمنوا واتقوا لكفرنا عنهم سيئاتهم ولأدخلناهم جنات النعيم. و اگر اهل کتاب ایمان بیاورند و تقوا پیشه کنند یقینا گناهانشان را خواهیم زدود و آنها را به باغ‌های پر نعمت وارد خواهیم کرد. ولو أنهم أقاموا التوراة والإنجيل وما أنزل إليهم من ربهم لأكلوا من فوقهم ومن تحت أرجلهم منهم أمة مقتصدة وكثير منهم ساء ما يعملون. و اگر آنان تورات و انجیل و آنچه را که از سوی پروردگارشان بر آنها نازل شده برپا دارند از فراز و فرود پاهایشان روزی خواهند خورد. گروهی از آنها معتدل و میان رو هستند و بسیاری از آنان اعمال بدی انجام میدهند. يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك وإن لم تفعل فما بلغت رسالته والله يعصمك من الناس إن الله لا يهدي القوم الكافرين. ای پیامبر آنچه از طرف پروردگارت بر تو نازل شده است به مردم برسان و اگر این کار نکنی رسالت او را نرسانده ای و خداوند تو را از شر مردم حفظ می کند. همانا خداوند
گروه کافران را هدایت نمی کند. يا أهل الكتاب لستم على شيء حتى تقيموا التوراة والإنجيل وما أنزل إليكم من ربكم وليزيدن كثيرا منهم ما أنزل إليك من ربك طغيانا وكفرا فلا تأس على القوم الكافرين. ای اهل کتاب، شما بر هیچ آیین درستی نیستید مگر اینکه تورات و انجیل و آنچه را که از طرف پروردگارتان بر شما نازل شده است برپا دارید و به تحقیق آنچه بر تو از سوی پروردگارت نازل شده بر سرکشی و کفر بسیاری از آنها می‌افزاید. پس بر این گروه کافران غمگین مباش. إن الذين آمنوا والذين هادوا والصابئون والنصارى من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. همانا کسانی که ایمان آورده اند و کسانی که یهودی هستند و سابعان و نصارا، هر کس که به خداوند و روز قیامت ایمان بیاورد و کارهای شایسته انجام دهد، نه ترسی بر آنها خواهد بود و نه آنان اندوهگین شوند. لقد أخذنا ميثاق بني إسرائيل وأرسلنا إليهم رسلا كلما جاءهم رسول بما لا تهوى أنفسهم فريقا كذبوا وفريقا يقتلون. یقینا ما از بنی اسرائیل پیمان گرفتیم و رسولانی به سوی آنها فرستادیم. هرگاه که پیامبری چیزی برخلاف دلخواه آنها می آورد، گروهی را تکذیب می کردند و گروهی را می کشتند. وحسبوا ألا تكون فتنة فعموا وصموا ثم تاب الله عليهم ثم عموا وصموا كثير منهم والله بصير بما يعملون. و پنداشتند که آزمایش و مجازاتی در کار نیست، لذا کور و کر شدند. سپس توبه کردند و خداوند توبه آنها را پذیرفت. باز بسیاری از آنها کور و کر شدند و خداوند به آنچه انجام میدهند بیناست. لقد كفر الذين قالوا إن الله هو المسيح ابن مريم وقال المسيح يا بني إسرائيل اعبدوا الله ربي وربكم إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة ومأواه النار وما للظالمين من انصار. آنها که گفتند خداوند همان مسیح پسر مریم است یقینا کافر شدند، در حالی که خود مسیح گفت ای بنی اسرائیل، خدا را که پروردگار من و پروردگار شماست پرستش کنید. همانا هر کس به خداوند شرک آورد، خداوند بهشت را بر او حرام کرده است و جایگاه او دوزخ است و ستمکاران را یاوری نیست. لقد كفر الذين قالوا إن الله ثالث ثلاثة وما من إله إلا إله
واحد وإن لم ينتهوا عما يقولون ليمسن الذين كفروا منهم عذاب أليم. آنها که گفتند خداوند سومین ثلاثه است به یقین کافر شدند. معبودی به حق جز معبود یگانه نیست و اگر از آنچه میگویند باز نایستند قطعاً به کافرانشان عذاب دردناکی خواهد رسید. افلا يتوبون الى الله ويستغفرونه والله غفور رحیم. آیا به سوی خدا باز نمیگردند و از او طلب آمرزش نمی کنند و خداوند آمرزنده مهربان است. ما المسيح ابن مريم إلا رسول قد خلت من قبله الرسل وأمه صديقة كانا يأكلان الطعام انظر كيف نبين لهم الآيات ثم انظر أنا يؤفكون. پسر مریم فرستاده ای بیش نیست که پیش از او نیز فرستادگان دیگری بودند و مادرش زنی راستگوی بود، هر دو غذا می‌خوردند. بنگر چگونه نشانه ها را برای آنها روشن می‌سازیم، پس بنگر چگونه از حق بازگردانده می‌شوند. قل اتعبدون من دون الله ما لا يملك لكم ضرا ولا نفعا والله هو السمیع العلیم. بگو آیا چیزی را به جای خدا می پرستید که دارای سود و زیانی برای شما نیست و خداوند شنوای داناست. قل یا اهل الكتاب لا تغلوا في دينكم غير الحق ولا تتبعوا اهواء قوم قد ضلوا من قبل وأضلوا كثيرا وضلوا عن سواء السبيل. اهل کتاب در دین خود به ناحق غلو نکنید و از هوس‌های گروهی که از پیش گمراه شدند و بسیاری را گمراه کردند و از راه راست منحرف گشتند پیروی نکنید. لعن الذين كفروا من بني إسرائيل على لسان داود وعيسى بن مريم ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون. کافران بنی اسرائیل بر زبان داوود و عیسی پسر مریم لعنت شدند. این به خاطر آن بود که نافرمانی کردند و تجاوز می نمودند. كانوا لا يتناهون عن منكر فعلوه لبئس ما كانوا يفعلون. آنها از کار زشتی که انجام میدادند یکدیگر را نهی نمی کردند، قطعاً بدکاری انجام میدادند. ترى كثيرا منهم يتولون الذين كفروا لبئس ما قدمت لهم أنفسهم أن سخط الله عليهم وفي العذاب هم خالدون. بسیاری از آنها را میبینی که با کافران دوستی میکنند. چه بد است آنچه نفسهایشان برای آنان پیش فرستاده است که خداوند بر آنها خشم بیاورد و آنان در عذاب جاودانه خواهند ماند. ولو كانوا يؤمنون بالله والنبي وما أنزل إليه ما اتخذوهم أولياء ولكن
كثيرا منهم فاسقون. و اگر به خدا و پیامبر و آنچه بر او نازل شده ایمان می آوردند آنان را به دوستی بر نمی گزیدند ولی بسیاری از آنها فاسقند. لتجدن أشد الناس عداوة للذين آمنوا اليهود والذين أشركوا ولتجدن أقربهم مودة للذين آمنوا الذين قالوا إنا نصارى ذلك بأن منهم قسيسين ورهبانا وأنهم لا يستكبرون. به یقین دشمنترین مردم نسبت به مؤمنان را یهود و مشرکان خواهی یافت و نزدیکترین دوستان به مؤمنان را کسانی میابی که میگویند ما نصارا هستیم. این به خاطر آن است که از میان آنها کشیشان و تارکان دنیا هستند و آنها تکبر نمی‌ورزند.